سلام دوستان، با یکی دیگه از ویدیوهای آوای زندگی با شما هستیم. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های کانال آوای زندگی. تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و کامنت فراموش نشه. ما توی خانواده پر جمعیت و شلوغ به دنیا آمده و بزرگ شده بودیم. پدر و مادر من 8 تا بچه داشتن که 4 تا دختر و 4 تا پسر بودیم. پدرم شغلش آزاد بود و کارهای ساختمانی انجام میداد. وضعیت مالی متوسطی داشتیم. من تصمیم گرفتم سرگذشت خودم و خانوادم رو از دهه 60 براتون شروع کنم. اون زمان 3 تا از خواهرام ازدواج کرده بودن و 2 تا از برادرام که همگی رفته بودن سر خونه و زندگی خودشون. یکی از دخترها و 2 تا از پسرها هنوز مجرد بودن و کنار پدر و مادر زندگی میکردن. امروز میخوام سرگذشت پسر بزرگ خانواده اکبر رو براتون تعریف کنم. اکبر 21 ساله شده بود و یه پسر شیطون و نافرمون. تمام خانواده فقط مشکلشون اکبر بود. زندگی رو یه جورایی زهرمار پدر و مادر و بقیه خواهر و برادرها کرده بود. دوستای نابابی داشت که هرچی بهش نصیحت میکردن فایده ای نداشت و دست بردارشون نبود. اکبر و دوستاش اصلا به درس و سواد هیچ علاقه ای نداشتن. هیچ کدوم سواد آنچنانی ای نداشتن. اکبرم فقط تا کلاس 5 ابتدایی درس خونده بود. وقتی پدر و مادر میبینن هیچ علاقه ای به درس نداره دیگه ازش ناامید میشن. میفرستنش سر کار، ولی به کارم علاقه ای نداشت. چند جایی که رفت سر کار سریع کاری میکرد که صاحب کارش ناراحت میشد و همون روزای اول عذرشو میخواست و بیرونش میکرد. بشرا مادر اکبر همیشه به شوهرش میگفت که ما باید برای زن بگیریم که بره سرگرم زن و زندگیش بشه و سر به راه بشه. یه جورایی عذر بدتر از گناه. بشرا میخواست به خاطر دلسوزی برای پسر خودش بره و یه دختر دیگه ای رو بدبخت کنه که آیا پسر خودش سر به راه بشه یا نه. که اگر اکبر سر به راه نمیشد سرنوشت اون دختر معصوم چی میشد. ولی خب متاسفانه کلا زمانه قدیم بیشتر خانواده ها چنین طرز فکری داشتن که تا میدیدن پسرشون سر به راه نیست و اذیتشون میکنه سری میرفتن برای زن میگرفتن که بره و بچسبه به زن و زندگیش و سر به راه بشه، که اکثر اوقاتم تیرشون به سنگ میخورد و نه پسر خودشون تغییر میکرد یه دختر دیگه ای رو بیچاره میکرد و زندگی و سرنوشتشو به آتیش میکشید. خلاصه یه مدتی که گذشت هرچی مادرش بهش میگفت میخوام برات زن بگیرم، ولی اکبر قبول نمیکرد. دائم میگفت فعلا آمادگی ازدواج ندارم. یه چند وقتی که میگذره یه روز یکی از دوستای پدرش میاد و به پدر اکبر میگه من اکبر رو توی یه جمعی دیدم که نشسته بودن و داشتن با هم مواد مصرف میکردن. پدر اکبر خیلی ناراحت میشه. میاد و جریان رو برا بشرا خانم تعریف میکنه که امروز یکی از دوستامو دیدم که برام تعریف کرد چند روز پیش توی جمعی بودن که همگی مواد مصرف میکردن و اکبرم کنارشون مصرف میکرد. وقتی پدر اکبر جریان رو برا مادرش تعریف میکنه مادرش ناراحت میشه و میگه من که گفتم هر طوری شده باید بریم براش یه دختر ببینیم و مجبورش کنیم که ازدواج کنه. اگه ازدواج کنه سرگرم زندگیش میشه و سر به راه میشه. پدرش هم که دیگه چاره ای نداشته حرفی نمیزنه و از روز بعد بشرا خانم میرفته و هر کی رو که میدیده میگفته دختر خوب سراغ ندارین؟ من میخوام عروس بگیرم و دنبال یه دختر خوب میگردم. همسایه های محلشون که هیچ کس دختر به اکبر بده نبود، چون چند سالی بود
که همه اونجا زندگی میکردن و همه اکبر رو میشناختن که چقدر شر و شلوغه و همیشه محله رو هوا داشت. به خاطر همین هیچ کس راضی نبود که دخترشو به اکبر بده. حتی یه روز که بشرا خانم میره و به یکی از همسایه هاشون بهش میگه برو به فاطی خانم بگو اگر دخترشون رو شوهر میدن ما بریم خواستگاریم. وقتی که همسایه میره و پیغام بشرا خانم رو به اون خانم همسایه میده، اون خانم همسایه میگه من جنازه دخترمم رو دوش اکبر نمیذارم. حتی اگر 7 تا دختر کورم داشتم راضی نمیشدم 1 ساعت با اکبر محرم بشن، چه برسه که ازدواج کنن. خلاصه اقوام و فامیلشونم که دورا دور گوش به گوش از آوازه کارهای اکبر با خبر بودن و هیچ کس راضی نمیشد دخترشو به اکبر بده. یه مدت که میگذره و بشرا همچنان پرس‌وجو میکرده و دنبال عروس میگشته، یه روز یکی از همسایه‌هاشون میگه راستش ما یه اقوامی داریم که داخل ده زندگی میکنن. یه روستای خیلی کوچیک. یه خانواده فقیری هستن که پدر و مادرشون خیلی پیر و از کار افتاده هستن و یه دختر 15-16 ساله دارن. اگر میخواین من برم و باهاشون صحبت کنم. بشرا از همسایه‌شون میپرسه اگر پدر و مادرش پیر و فقیرن پس چطور دختر 15-16 ساله دارن؟ خانم همسایه میگه این آقا و خانم وقتی که با هم ازدواج میکنن سالها میگذره و بچه دار نمیشن، ولی از جایی که خدا میخواست دیگه آخرای سن بارداری خانم بوده که یه روز متوجه بارداریش میشه و بعدم دخترشون به دنیا میاد. بعدم ادامه میده این دختر تو روستا و تو فقر بزرگ شده و زیر دسته یه پدر و مادر پیر. خیلی دلش میخواد از روستا بیرون بیاد و به شهر بیاد و زندگی کنه. به نظرم دخترای روستا خیلی بسازن و همه مدل به پای زندگیشون میشینن و اهل کله و شکایت نیستن. انشاءالله که اکبرم وقتی این دختر رو ببینه مهرش به دلش میشینه و سر به راه میشه. بشرا خانم میگه بذار برم و با اکبر صحبت کنم. بعد میاد و پیش اکبر و پدرش جریان رو بهشون میگه. اکبر اول که میشنوه قبول نمیکنه. انقدر پدر و مادرش باهاش صحبت میکنن تا بالاخره قبول میکنه که یه روز برن و اون دختر رو ببینن. ولی شرط میکنه که من باهاتون میام، ولی اگر رفتیم و من از اون دختر خوشم نیومد حقی ندارین که زورم کنین که قبول کنم. پدر و مادرش هم قبول میکنن. مادرش خوشحال میشه و میره با خانم همسایه صحبت میکنه و قرار مداراشون رو میذارن که یه روز اکبر رو بر میدارن و میرن که دختر رو ببینن. وقتی که میرن و به ده میرسن میرن سمت خونه اون دختر. وقتی که داخل میشن میبینن یه آقا و خانم محسن هستن و خیلی خوشحالن که دخترشون از تهران خواستگار داره. خیلی خوشحال بودن و میخواستن ببینن که چطوری خواستگار از تهران اومده و دخترشون رو میخواد ببره به شهر. یه جورایی فکر میکردن که الان دخترشون خوشبخت ترین دختر روستا میشه. خلاصه وقتی که یکم میشینن و صحبت میکنن دختر خانم با یه سینی چای وارد میشه. وقتی که سینی چای رو میگیره جلوی بشرا خانم و اکبر میبینن که چه دختری. یه دختر چشمابی با موهای روشن و پوست سفید، قد بلند و خلاصه همه چی تموم. یکم به هم نگاه میکنن و حرفی نمیزنن، ولی خیلی از اون دختر خوششون اومده بود. همون موقع که میبینن شرایط همه چیز بر وفق مرادشونه سریع شرایط پسرشون رو میگن و بعد هم میگن ما دخترتون رو میبریم تهران و عقدش میکنیم. یه خونه براشون میگیریم که زندگیشون رو شروع کنن. پدر و مادر دختر رو اطمینانی که به فامیلشون که خانم همسایه بوده داشتن قبول میکنن. بعدم کاراشون رو میکنن و میرن تهران. یه عروسی نسبتا خوبی براشون میگیرن و خلاصه اکبر و خانمش میرن خونه بخت.
بعد از 7 ماه که میگذره اکبر اون حال و هوای دختر جدید و زندگی مشترک و شیرینی رابطه از سرش میفته. دوباره میره سراغ همون کارای قبلیش، دنبال رفیق بازیایی همون قبلا انجام میداد. راضیه طفلی یکم صبوری میکنه، ولی خب یه مدت که میگذره یه جورایی خسته میشه و میاد جریان رو به پدرش میگه. به پدرش میگه که اکبر بیشتر شبا خونه نمیاد و با رفیقاش میره بیرون، یکم شما نصیحتش کنین. پدر اکبر میره با اکبر صحبت میکنه که مگه قرار نشد بچسبی به زندگی؟ تو قول دادی که دست از این کارا بر میداری و دور رفیقاتو خط میکشی. چرا دختره به این خوبی و نجیبی رو اذیت میکنی؟ اون لحظه اکبر به پدرش چیزی نمیگه و سری میره خونه و شروع میکنه با راضیه بحث و دعوا کردن که چرا تو باید میرفتی و از من بدگویی میکردی و به پدرم این حرفا رو میزدی. راضیه میگه آخه چی کار میتونستم بکنم؟ هرچی با خودت صحبت کردم که گوش نکردی. منم مجبور شدم که برم به پدرت بگم که شبا خونه نمیای. اکبرم میگه آخه تو به من چی کار داری؟ همین که آوردم تهرون و خونه مستقل داری و یه لقمه نون برات میارم باید خوشحال باشی و کلاتو بندازی بالا. این حرفا رو که به این دختر میزنه اونم چیزی دیگه نمیگه. همینطور اکبر میرفته با دوستاش مسافرت و همونطور زندگیشون ادامه داشته. اکبر هم دلش میخواسته زنی سر زندگیش باشه و هم دلش میخواسته خودش مثل مجردیش آزاد باشه. پدر و مادرش هم هرچی نصیحتش میکردن هیچ فایده ای نداشته و همونطور به کاراش ادامه میداده تا اینکه کارشون به دعوا و جر و بحث میکشه. راضیه که میبینه دیگه خرجی هم به اون صورت قبل بهش نمیده، یه روز بهش میگه من برمیگردم میرم خونه پدر و مادرم. اکبر وقتی میبینه راضیه حسابی شاکی شده و آبروش در خطره شروع میکنه به کتک زدن راضیه و وقتی حسابی کتکش میزنه میندازتش تو خونه و در رو قفل میکنه و از خونه میره. راضیه چند ساعتی که بیحال گوشه خونه افتاده بود یکم که حالش بهتر میشه بلند میشه و هر طوری بوده قفل در رو میشکنه و در رو باز میکنه و میره خونه پدر شوهر و مادر شوهرش. میگه اکبر روز به روز داره بدتر میشه، اصلا خونه که دیگه نمیاد، اخلاقش هم خیلی بدتر شده، خرچی هم دیگه نمیاره برام. پدر شوهرش که میبینه از یه طرف راضیه خسته شده از اون طرف باید اجاره خونه‌شون هم میداده، به راضیه پیشنهاد میده که تو بیا یه کاری کن، وسایل تو جمع کن، بیا خونه ما و با ما زندگی کن. این پسر که هر کاری میکنیم سر به راه نمیشه. اینطوری هم تو تنها نیستی وقتی که میره مسافرت و چند روز نمیاد، هم خرج و مخارجتون با خودمه. بشرام میگه آره راضیه، بیا پیش خودمون، منم که باید هر روز برا بچه ها غذا درست کنم، تو هم بیا اینجا و با ما باش. اکبرم هر وقت اومد، نیومدم که هیچی. اگر بیاد ببینه اینجا سختشه، ببینه که هیچ آرامشی نداره و باید با ما زندگی کنه، بالاخره یه فکری برا خودش میکنه، شاید به خودش بیاد و دست از کاراش برداره. راضیه یکم فکراشو میکنه و میبینه چاره ای جز این نداره، به خاطر همین قبول میکنه و برمیگرده میره خونه و وسایلشو جمع و جور میکنه و با کمک پدر شوهرش وسایلو میارن و خونه پدر شوهر و مادر شوهرش اونجا میچینن، خونه رو هم تحویل میدن. از روزی که راضیه میاد خونه مادر شوهر تازه مصیبتاش شروع میشه. از یه طرف اکبر خیالش از راضیه و زندگیش راحت میشه که پیش پدر و مادرش هستن، از اون طرفم همه کارهای مادر شوهرش
میافته گردن راضیه. بشرا که هنوز یه پسر و یه دختر تو خونه داشته باید کارای اونا رو راضیه انجام میداده. از اون طرفم دخترای دیگه‌ش هم که رفته بودن سر خونه و زندگیشون مدام می اومدن اونجا و یه گوشه می نشستن که راضیه باید برا چند نفر ناهار و شام درست می کرد و بعدم ظرفا رو می شست و همه کاراشون با راضیه بود. راضیه یه جورایی مثل یه خدمتکار شده بود جلو دستشون. اونا فقط می نشستن و نظارت می کردن و یه جورایی از صبوری و مظلومیت راضیه سوء استفاده می کردن. یکی از خواهر شوهراش که خواهر شوهر بزرگش بود به خاطر اینکه قد و هیکل خیلی درشتی داشت و چشمای درشت و مشکی داشت، هر موقع راضیه کاری میکرد که مورد پسندش نبود چپ چپ نگاهش میکرد و با عصبانیت. راضیه خیلی ازش میترسید و چاره‌ای نداشت و باید تحمل میکرد. پدر راضیه دیگه اون زمان فوت شده بود و یه مادر پیر داشت که دیگه راهی برای برگشت نداشت. خلاصه به همین منوال 2-3 سالی که میگذره و راضیه همه مشکلات رو تحمل میکرده، یه مرتبه متوجه میشه که بارداره. وقتی که متوجه بارداریش میشه، پدر شوهر و مادر شوهرش خیلی خوشحال میشن. کلی به راضیه امیدواری میدن که بچه که به دنیا بیاد اکبر سر به راه میشه و به خاطر عشق به اون بچه زندگیتون رو به راه میشه. خلاصه بازم 9 ماهی راضیه به خاطر به دنیا اومدن بچه تحمل میکنه تا بچه به دنیا میاد. وقتی که بچه به دنیا میاد، برخلاف تمام امیدایی که به راضیه داده بودن، اکبر اصلا براش مهم نبوده. مثل غریبه ها می اومده بچه رو می دیده و اصلا انگار نه انگار که پدر اون بچه است. بدتر از اونم یه مدت که میگذره اکبر میفته تو دام اعتیاد و روز به روز وضعیتش بدتر می شده. راضیه که متوجه اعتیاد اکبر میشه دیگه یه جورایی اون یه ذره امیدی هم که داشته که شاید سر به راه بشه دیگه نقش برآب میشه. طفلی تو اون خونه و کنار پدر شوهر و مادر شوهرش پسرش رو بزرگ میکرده و تنها امیدش این بوده که پسرش گرسنه نمیمونه و یه لقمه نون تو اون خونه هست که بچه‌شو باهاش بزرگ کنه و فقط دلخوشیش به همون پسرش بوده. چند سالی که به این منوال میگذره و غلامرضا پسر راضیه دیگه 5-6 ساله شده بوده، پدر بزرگش فوت میکنه. بعد از فوت پدر اکبر ارثیش رو تقسیم میکنن و هر کسی سهم خودش رو برمیداره. راضیه که میبینه پدر شوهرش که تنها امیدش بود فوت شد و دیگه کسی رو نداره که کمک حالش باشه، یه روز میشینه و جدی با اکبر صحبت میکنه که بیا سهم ارثیه پدرتو بده یه خونه بخریم. تا حالا ما اینجا زندگی میکردیم ولی این خونه جز ارثیه همست و میخوان بفروشن. اگر خونه رو بفروشن دوباره ما در به در میشیم و جایی رو نداریم برا زندگی. تو فقط با سهم ارثت یه خونه برامون دست و پا کن، منم خودم میرم سر کار و خرج و مخارج زندگیمونو در میارم. تو فقط فکر یه خونه باشی برا من کافیه. اکبرم میگه باشه، بذار ببینم چی کار میتونم بکنم. بعدم میره تو پایین شهر تهران توی محله‌ای که اصلا جای زن و بچه نبوده و جای خوبی نبوده یه خونه کوچیک اجاره میکنه و به راضیه میگه بیا اینم خونه، بشین زندگی تو بکن ببینم دیگه چه بهونه‌ای داری. راضیه که میاد خونه رو میبینه و میبینه اصلا جای خوبی نیست، میفهمه که این پول تمام اون ارثیه‌ای که به اکبر رسیده نیست. به اکبر میگه خب با بقیه ارثت میخوای چی کار کنی؟ اکبر که میبینه راضیه متوجه شده
که تمام پول خرج نشده به راضیه میگه راستش من دیدم تو خیلی سختی کشیدی و همه چیزه رو تحمل کردی. دلم میخواد از این به بعد تا جایی که میتونم کاری کنم تا زندگی خوبی رو براتون فراهم کنم. یکم از اون ارثیه رو برداشتم برم سرمایه کنم و باهاش کار کنم. ولی به راضیه نمیگه چه کاری. میره و با چند تا از دوستاش حرف میزنه و قرار میشه با بقیه اون ارثی که بهش رسیده مواد بخرن و بسته بندی کنن و بفروشن. چند وقتی که این کار رو میکنن یه روز پلیس متوجه میشه و اکبر و دوستاش دستگیر میشن و چند سالی میافتن زندان. راضیه که متوجه میشه و میبینه چند سالی رو باید به تنهایی از خودش و پسرش نگهداری کنه، میره به اقوام و دوستاشون میسپره که هر کسی کاری داشت یا خریدی داشت که به کمک نیاز داشت به من بگین که انجام بدم. بعدم با اون مقدار کمی که از بابت کارگری میگرفته زندگی خودش و پسرش رو اداره میکرده. 3-4 سالی که از این ماجرا میگذره و حکم اکبر تموم میشه، اکبر آزاد میشه و برمیگرده، ولی با دست خالی و با همون اخلاقای بدی که داشته، به اضافه این که حالا دیگه سابقه دارم شده بوده. وقتی که میاد خونه و راضیه جریان رو براش تعریف میکنه که تو این سالها چطوری زندگی خودش و پسرش رو گذرونده، اکبر ناراحت میشه و بهش میگه نه دیگه، حالا خودم هستم و دیگه نمیخواد تو کار کنی. چرا تو باید زندگی رو اداره کنی؟ من خودم هستم و میرم سر کار. بعدم وقتی میفهمه که پسرش میره مدرسه اعتراض میکنه که درس و سواد به چه درد بچه میخوره؟ من صلاح نمیبینم که درس بخونه. حالا انگار خودشو چند سالی معطل این مدرسه ها کرد. فردا پس فردا به چه دردش میخوره؟ اینم دیگه نباید بره مدرسه و باید بره سر کار. راضیه خیلی ناراحت میشه. شروع میکنه باش به بحث و دعوا که من نمیخوام بچم بی سواد بمونه و دلم میخواد برا خودش بره درسشو بخونه. که بازم اکبر میگه نه، اگر من باباشم میگم دیگه حقی نداره بره مدرسه. از فردام من فکرامو کردم، میخوام برم سر جاده وایسم، سیگار و تنباکو و فندک بفروشم. اینم باید بیاد کمک دستم باشه. راضیه هر کاری میکنه میبینه فایده ای نداره. دیگه ناامید میشه و حرفی نمیزنه. اکبرم از روز بعد کاراشو میکنه و اون پسر بچه 8-9 ساله رو با خودش میبره. با هم میرن کنار جاده و هر روز یه چیزی میبرن و میفروشن. خودش یکم پایین تر جاده وای میساده و پسرش هم یکم بالاتر براش بساط پهن میکرده و میفروخته. ولی پسرش خیلی به درس و مدرسه علاقه داشته. هر روز می اومده کلی برا راضیه گریه زاری میکرده که مامان همه دوستام دارن میرن مدرسه، منم دلم میخواد برم. راضیه طفلی میگفته چی کار کنم پسرم؟ دیدی چقدر التماسش کردم ولی فایده ای نداشت. غلامرضا خیلی به درس علاقه داشته. 1 سالی که از دست فروشی کنار جاده میگذشته تصمیم میگیره که بعد از کارش وقتی بساطش رو جمع میکرده که برگرده خونه، میرفته در خونه دوستاشو از اونا میپرسیده که امروز چی تو مدرسه یاد گرفتن. یه چند وقتی که میگذره یه روز مادر دوستش از پسرش میپرسه غلامرضا چی میخواد؟ چرا هر روز میاد دم در خونه و کلی با هم حرف میزنید؟ دوستشم به مادرش میگه هیچی مامان، غلامرضا خیلی درس و مدرسه رو دوست داره ولی باباش اجازه نمیده و میگه باید کار کنی. مادر اون پسر با حرفای پسرش خیلی ناراحت میشه و روز بعد میره دم در خونه راضیه اینا و میگه از وقتی پسرم جریانتون رو برام گفت خیلی ناراحت شدم. اصلا نتونستم از فکرش بیرون بیام.
راضیه میزنه زیر گریه و جریان زندگیشو از وقتی غلامرضا به دنیا اومده که چطوری دست خالی و تنهایی بزرگش کرده بوده تا به امروز رو برای اون زن تعریف میکنه. اون زنم که حسابی دلش برای راضیه و غلامرضا سوخته بوده به راضیه میگه من یه برادر دارم که معلمه. حالا که انقدر این پسر به درس و سواد علاقه داره و پدرش اجازه نمیده مدرسه بره، بهش بگو از فردا وقتی کارش تموم شد و خواست برگرده خونه جلوی را بره خونه یه برادر من و 1 ساعتی برادرم تو خونه بهش درس بده. راضیه از پیشنهادش خیلی خوشحال میشه و قرار میشه بدون اینکه اکبر آقا متوجه بشه غلامرضا هر روز بعد از کارش تو مسیر راه بره خونه آقا معلم و ازش درس بگیره. 2 سالی به این منوال میگذشته و هر روز غلامرضا تو راه برگشت به خونه میرفته و حسابی داشته پیشرفت میکرده. تو این دوران بوده که راضیه ناخواسته دوباره باردار میشه و یه پسر دیگه به دنیا میاره. دیگه مشکلات راضیه 2 برابر شده بوده. هم باید کار میکرده و همین 2 تا بچه رو سر و سامون میداده. چند سالی دیگه گذشته بوده و غلامرضا با همون آقای معلم داشته ادامه میداده. دیگه کلاس 5 بوده که اون زمان پدرش هم طی این سالها اعتیادش خیلی بیشتر شده بوده و یه جورایی مثل کارتون خوابا شده بوده که چند وقت یه بار می اومده و کلی راضیه رو کتک می زده و یه مقدار پول ازش می گرفته و می رفته تا چند ماه دیگه پیداش نمی شده. وقتی راضیه می بینه که اکبر آقا هر 5-6 ماه یک بار میاد و فقط ازشون پول میگیره و میره تا چند ماه بعد و دیگه کاری به این بچه ها و زندگیشون نداره، تصمیم میگیره که دوباره غلامرضا رو بفرسته مدرسه. غلامرضا صبح تا ظهر میرفته مدرسه و درس میخونده و بعد از ظهرها میرفته دم دره مغازه و کار میکرده. هم درس میخونده و هم کار میکرده. برادر کوچیکشم که دیگه بزرگتر شده بوده اونم میرفته مدرسه. راضی هم میرفته سر کار و حسابی کار میکرده که ازش راضی باشن و بهش کار بدن. طوری شده بوده که وقتی شبا میرسیده خونه از خستگی چشاش از هم باز نمیشده. خلاصه چند سالی که میگذره و غلامرضا آخرای راهنمایی بوده، یه روز یکی از معلماش راضیه رو میخواد و بهش میگه این بچه خیلی استعداد داره، هوش خیلی بالایی داره، با اینکه سر کار میره ولی درسش خیلی عالیه. به نظر من حیفه که اینجا و تو این مدرسه بمونه. یه مدرسه است که برا تیزهوشانه، بفرستینش بره اونجا. مرضیه قبول میکنه و آدرس اون مدرسه رو میگیره و روز بعد میره اونجا که شرایطشون رو بپرسه. وقتی شرایطشون رو میپرسه متوجه میشه باید یه پولی بدن تا بتونه غلامرضا رو ثبت نام کنه. به خاطر همین ناامید میشه و برمیگرده پیش معلمشون و جریان رو بهش میگه که اون مدرسه یه مقدار پول میخواد که در توان من نیست. شما فکر نکنین که من نرفتم و ارزش قائل نشدم. فقط خواستم بدونین که رفتم و برای تحقیق فقط نمیتونم پول اونجا رو بدم. آقای معلم که حیفش می اومده اون بچه اینطور استعدادش هدر بره، میره با مدیر و معلمای دیگه صحبت میکنه و مدیر مدرسه قرار میشه زنگ بزنه به مدیر مدرسه تیزهوشان و باهاش صحبت کنه. روز بعد مدیر زنگ میزنه به مدیر مدرسه و جریان رو بهش میگه که این بچه استعداد زیادی داره و خانواده‌اش نمیتونن پول خرج مخارج تحصیلشو بدن. ازشون میخواد که شما به طور افتخاری اجازه بدین این بچه بیاد و از طرف ما خیالتون راحت باشه که ما قول میدیم که باعث افتخار مدرسه‌تون بشه.
مدیر اون مدرسه وقتی جریان رو میفهمه که وضع مالی خوبی ندارن ولی هوش و استعداد غلامرضا خیلی بالاست، قبول میکنه و غلامرضا رو ثبت نام میکنن. غلامرضا باز شروع میکنه به درس خوندن و کار کردن. برادرش رو هم تشویق میکرده که ما باید درسمون رو بخونیم که زحمات مادرمون رو جبران کنیم و خوشحالش کنیم. خلاصه هر طوری بوده اوضاعشون میگذشته و دیگه غلامرضا کم کم آماده میشده برای امتحانات کنکور. با جدیت درس میخونده و وقتی امتحاناتشو میده تو رشته پزشکی با رتبه خیلی بالا قبول میشه. 1 سال مونده بوده که درسش تموم بشه. یه روز به مادرش میگه مامان دیگه نمیخوام تو کار کنی و زحمت بکشی. منم دیگه دیر یا زود یه کار خوبی رو پیدا میکنم و وضعیت مالیمون بهتر میشه. خلاصه با گفتن این حرف خستگی راضیه از تنش در میره و هر دو پسرش داشتن موفق میشدن. غلامرضا که داشته رشته دکتراشو کامل میکرده و برادرش علیرضا رشته مهندسی قبول میشه و هر دو میشن افتخار مادرشون. کم کم پیشرفت میکردن و خونهشون رو عوض کردن و به محله بالاتر رفتن. راضی هم دیگه اون زمان سر کار نمیرفته. وقتی که کم کم زندگیشون پیشرفت میکنه به گوش خواهر شوهر و برادر شوهراش که تمام این سالها حتی اینا رو از اقوام و دوستان قایم میکردن و دلشون نمیخواسته حتی تو مراسماتشون اینا رو دعوت کنن و مایه سرافکندگیشون بودن میرسه و وقتی میفهمن که این 2 تا پسر چقدر موفق شدن و باعث سرافرازی مادرشون شدن و روز به روز وضعیت مالیشون بهتر میشه، کم کم رابطهشون رو با راضیه نزدیکتر میکنن. ولی پسرای راضیه از این قضیه ناراحت بودن. دائم به مادرشون میگفتن چرا باهاشون رفت و آمد میکنی؟ چطور اون زمان که ما پول نداشتیم و بهشون احتیاج داشتیم هیچ کدوم دستمون رو نگرفتن؟ حالا نمیخواد باهاشون رفت و آمد کنی؟ راضیه به حرف پسراش که گوش میکرده میگفته آخه روم نمیشه، چی بگم بهشون؟ ولی غلامرضا میگفته اگه شما دعوتشون نکنی و تو مهمونیاشون هم مشارکت نکنی خودشون متوجه میشن. راضیم گوش کرده و همین کار رو میکرده و زیاد روی خوش بهشون نشون نمیداده. طوری شده بوده که خواهر شوهراش پیغام میدادن که اگه راضیه برا پسراش بیاد از دخترامون خواستگاری کنه افتخار میکنیم که دخترمون عروس راضیه خانم بشه. هر بارم دختراشون رو می آوردن خونه راضیه و کلی ازشون تعریف و تمجید میکردن و حتی به روی راضیه می آوردن که نمیخوای برا پسرا زن بگیری؟ هر موقع خواستی عروس بگیری نری از غریبه بگیری. کی بهتر از فامیل؟ دخترای ما هستن، یه موقع نری سراغ غریبه. مرضیه وقتی این حرفا رو میشنیده تو دلش لبخند میزده که چه روزگار بدیه. اون زمان ما رو آدم حساب نمی کردن. حتی تو مراسماتشون دعوتمون نمی کردن. ولی حالا دارن خودشون پیشنهاد میدن که دخترشونو بدن به پسرای من. راضیه خانم خیلی شکرگزار خدا بوده که خدا مزد تلاشاشو که این همه سال فداکاری برا بچه هاش کرده بوده رو داده. غلامرضا در حال حاضر جراح قلبه و علیرضا یه مهندس ماهر. وضعیت مالی خیلی خوبی دارن و برا راضیه یه خونه خیلی خوب و بزرگ تو خیابون فرشته خریدن و نمیذارن آب تو دل مادرشون تکون بخوره. از پدرشون اکبرم که بخواین بدونین چند سال قبل به پسرها خبر دادن که یه جایی بیرون از شهر پسرشون فوت کرده و
خودش باعث این مرگ دردناک بوده. دوستان عزیز، با شنیدن این سرگذشت به قدرت و بزرگی خدا پی میبریم که با تلاش و صبر و تحمل خدا دست بنده هاشو میگیره و نتیجه تلاششونو بهشون میده. راضیه خانم سرگذشت زندگیشو تعریف کرد و گفت دلم میخواد سرگذشت زندگیم ثبت بشه و دوستان گوش کنن و بدونن که هیچ فداکاری و مظلومیتی بی پاداش نمیمونه و با اینکه من کسی رو نداشتم که تو زندگی پشت و پناه هم باشه و ازم حمایت کنه، خدا تنهام نگذاشت و حالا این 2 پسر باعث سربلندیم شدن و دارم زندگی خیلی خوبی رو پشت سر میذارم. همراهان عزیز، در صورتی که مایل این زندگی و تجربه شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، میتونین زیر همین ویدیو از طریق سابسکرایب عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله اولین نفر باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون از این که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و میخواهین سرگذشتتان را با دیگران به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. شما عزیزان رو به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.